موقع صادات تازی تو ذهنش نبوده که حالا چرا میگه دعام نوشتم، ولی خب خودش میگه بینی ولی بر بوده. وقتی مادرش بود، مادرش لیلا به من میگفت خیلی فرید خانم سعی میکنه که ما تو چارچوب مذهب و اینا بمونیم و فلان اینا. خب این یک حزب سادات تازی است که از 1400 سال اسلام اومده. 100 سال قبلش، برای من میگم 1500 سال قبل، توسط هاشم پدر بزرگ محمد پایه‌گذاری میشه. حالا این بارها گفتم، بازم بهت میگم، قص ابن کلاب پدر بزرگ محمد، حضرت محمد. این آقای قص ابن کلاب میاد به یک مشک شراب میده، کلید کعبه رو از یارو میگیره، میخره کعبه رو، و کعبه که بتخانه است یا پاشه جاروش میکنه و کعبه رو دکون میکنه. چون اون موقع هم ایرانی ها دیگه رفته بودن همین کعبه رو ساخته بودن، آتشگاهشون بود، ایرانی ها از اونجا خارج شده بودن، نبودن دیگه سپاه ایرانی اونجا تطهیر میکنه. بعد اونجا مکه جایی بوده که آب داشته و فلان داشته، دکون وا میکنه، دکون کعبه داری و سقایی اونجا خیلی مهم بوده. این قصه ابن کلاب میمونه. قصه ابن کلاب بعدن دوتا بچه داره، یکیش عبد منافه، یکی عبد الدار. همه ببین عبده، یعنی هر دار یعنی اون بتکده کعبه که اینا بعد بتکده مناف، عبد شمس، عبد فلان، اینا همه بچه های اینا، بچه های قصا، چون صاحب کعبه شده بوده، بچه هاش هم همه اسمایی که میگیرن یعنی بنده و برده و نوکر یک بتی هن. یکی از بچه هاش عبدالدار، یکی عبد مناف. این عبدالدار جانشین خودش میذاره، رهبرش میکنه، عبد مناف ناراحت میشه. بعدن این دوتا خانواده با هم همینجور دعوا دارن، او که دو تا هم به هم چسبیده بودن، اینا رو بهتون گفتم دیگه میخوام تکرار کنم، تا اینکه عبدالدار بچه‌هاش میشن امیه، از امیه بعد بنی امیه در میاد، از عبد مناف هاشم در میاد، بعد عبدالمطلب هست و عبدالله هست و محمد. این هاشم خیلی مهمه. این هاشم، اینها حالا رو زناشون اینا نمیخوام صحبت کنم که اینا بعضیشون زناشون صیغه‌ای بوده، مثل هاجر که با سارا زن ابراهیم، چون اینا همشون هم فرزندان ابراهیم هن، ولی اینا مال هاجر هن که بردست، زن اسماعیل، اونا مال اسحاق هن، ولی همه ابراهیمی هستن. حالا هاشم وقتی با امیه رو در رو میشه، پسر عموش، این میخواد سعی کنه ریاست کعبه رو بگیره و ریاست قریش رو. اینا ورزیده تر بوده، فلان بوده، میرن پیش یه کاهنی، کاهنه رأی میده که هاشم اگر رهبری اینا رو بگیره، شما رو بگیره از اون بهتر میشه. بعد اونجاست که امیه شکست میخوره، هاشم دوباره یعنی جای پدر بزرگش هاشم میشینه. و هاشم، شما فکر نکنید که عرب همینجور عرب بوده، پابرهنه بوده فلان. هاشم که موفق میشه رهبری قریش رو به دست بگیره، یک کسی که همون موقع با غرب در تماسه، با روم در تماسه، چون ایران اونجا بوده، ایران که میره بعد روم آدم داره، نفوذ داره، اینا جایگاه های امنیتی پلیسیشون بوده، مثل الان حساس بوده، اوکراین بوده، گرجستان بوده، سایروس بوده، یعنی قبرس بوده فلان، مکه هم جای مهمی بوده. هاشم کسی است که با روم در تماس، چون همون موقع اطلاعاتی که داره فلانی داره با روم در تماسه، ببینید با کلیسا و فلان اینا، که اونها که تقویت، وقتی کاهنی میاد رأی میده، اون که رأی میده رومه اونا. ما این ادامه داره دعوای امیه و بنی هاشم. بعد از اونجاست که هاشم رو با یکی سید، یعنی آقا به زبان عرب، هر کی میخوام بگن آقای اوستا میگن سید اوستا، ولی هاشم اصلا لقب سیادت میگیره، چون نکه رئیس شده دیگه، اون واژه رو خلق میکنه که سیادت فقط مالی، سیادت رو میشه مال اون، میشه سید قریش، سید عرب، و اصلا واژه سیادت برای به کار برده میشه برای هاشم. وقتی میگم اینا رابطه داشتن با غرب و روم به ویژه، حالا سوره روم رو هم که گفتم اینا بدونین، اصلا امیه
بعدن که درگیر میشه با پسرموش قدرت میگه از اینجا فرار میکنه برای شام، شام که زیر سلطه رسمی روم است، یعنی روم بی پناهندگی میده، پا میشه میره اونجا. برای همینه که ابو سفیان و معاویه و یزید اینا بعدن پایگاهش میشه شام، دمشق، اون موقع دست روم بود. خب اینا از اون موقع تشکیلاتن، یه حزبن، یه حزب سیاسی سادات، سادات یه حزب سیاسی مخفی هم هست، مخفی کار میکنه. هدف اصلیشون هم از همون که تو سوره روم میگه ایرانی ها پیروز شدن بر روم، به زودی شکست میخورن، تازه شکست که میخوان نابودم میشن. این یه برنامه است که فکر نکن غیب گویی میکنه، یه برنامه است مثل که مثلا گفتن آقا به سید اولاد پیغمبر شما توهین نکن، اگه توهین کنی فلج میشی، تصادف بکنی اینا. یارو میومد مطلبی مقاله چیز مینوش، بعد یهو فردا بچهش میزدن میکشتن، گفتن نگفتیم نکن. یا مثلا یه کسی اومده حتی توی پاکستان پیش اومده بارا، یارو میاد نقد میکنه اسلام رو فلان، نه یهو از قبل رادیواکتیویته که به رفسنجان دادن میمیدن داره پشت تریبون میفته میبرم گنا چون به اسلام توهین کرد. اینا میاد تو نره، اینا همه ساختگیه، کشتن افراد اینا. برای همینی که تام یکی میاد انتقاد بکنه میکشنش، کوروش آریامنش میکشنش، فرود فولادوند میکشنش، کسروی خودش سیده میاد از باند مافیا اومده بیرون داره مافیا رو میکشنش. این هم همشون دکونه، نه که حزب سیاسی هن و نه اینکه هم بنی صدر عضو حزبه، هم دکتر یزدی، ابراهیم یزدی که مرد، هم خامنه‌ای، هم عبدالرضا رئیس رادیو تلویزیون، هم فریده خانم. این فریده خانم رئیسه، بچه یک رئیسه، حالا شوهرش مرده آقای سهراب در جوانی، ایشون یه ببینید آقای اعلم نوشته چند تا سناتور و تیمسار دیگه به من گفتم اصلا موجود اینه کسی کتمان نمی کنه. فریده خانم وقتی که وارد دربار میشه که امپراتوری را میندازه، اصلا سیدا می اومدن به ایشون مراجعه میکردن، ایشون به هر سیدی که می اومده پست میداده، چون این پاریس هم میداد پست میداد زمان شاه به مردم و جلسه برای اونا میذاشت، چون تشکیلات بود. هر کی رو که ساواک میگرفت این تشکیلات مخفی که بود با دولت هویدا همخوانی میکرد این اونو پست میداد. به یزدان سوگند همین سید علی خامنه ای از زندان که آمد بیرون بعد پست داشت، از دربار حقوق میگرفت، نه که دربار محمد رضا شاه و ساواک و فلان، همین باند سادات تازی و همشون و همشون. ولی اونایی که سید نبودن نیستن خب ترتیبشون هم میدن. مثلا شما در نظر بگیرین الان اسماعیل خویی میاد توبه میکنه، میگه من اشتباه کردم روانش شد، ولی یزدی که نمیکنه که. دکتر عبدالکریم سروش چون سید نیست، عبدالکریم سروش سید نیست، میاد میگه که آقای قرآن چرت، ما حرف خود محمد او این و این همه رو میگه، ولی یه سید نمیاد اینو بگه. خیلی کم پیش میاد، سیدا خیلی کم پیش میاد که کسروی بشن، دکتر کوروش آریامنش بشن، اونا خیلی کم میشه. این تشکیلات همشون با هم متحدن، درست مثل یک حزب، مثل یک سازمان امنیت سری. مگه من یه روز یه وکیلی داشتم، رفیقم بود و اینا، فرانسه هنوزم هست، دیدم یه جایی داره صحبت میکنه بحث میکنه اینا، بعد در رابطه با یک پرونده ای یه فرداش گفت که آقا مگه سازمان اطلاعات امنیتی اینجاشون می‌نویسن که باز گفت کارشون مخفیه، شخصیتشون مخفیه، همه چیزشون مخفیه، پنهانکاری از تقیه کاری مال کار سازمان امنیتیه. خب یک حزب هم اگه بخواد مترقی پیشرفت بکنه، 1500 سال سابقه در زمان هاشم که میگن اینا بنی هاشمن، بعد جنگشون هم بوده و هست و الان ادامه می‌خوان، الان یمن ایران از یمن داره با عربستان سعودی میجنگه، این همون بنی هاشمن، حالا حوثی اینا زیدیان علویان، همشون همشون علویان، اون بنی امیان اینا میگن وهابیان و فلانن، اینا از جا با هم دارن میجنگن. ولی در اصل این میخوام بهتون بگم همون حرف سوره رومه که در اصل ایران ویچ باید نابود بشه، نابودی ایران خواسته اینهاست، ایران به درک، ایران نابود بشه، فاطمه زهرا اسمش باشه. اینه که تو مردم ایران، ملت ایران بایستی بفهمید که تا هنگامی که شما این حزب سادات تازی که 1500 ساله مخفی کاری میکنن و هر کس هم از درون خودشون از بیرون اومده افشا کرد اینا رو زدن کشتن، قاتل،
بعدم بچه فروشی کردن تو افغانستان هست، بیچارگیه که این همه مال اینه دیگه، مال اسلام بنی هاشمه. تو که با تمدن 7000 سال دینار نداشتی، سوگند میخوره در سوره روم بنی هاشم که ایران نابود میشه، شکست میخوره، و او به اسم الله البته میگه، همینون میگه الله، الله بوت بزرگ بنی هاشم، الله بوت بزرگ بنی هاشم در کعبه است، خدا نیست. خدا در زبان عرب میشه رب، رب العالمین میشه خدا، ولی الله اله یعنی بوت، بعد الف و لام گرفته شده الله، یعنی این بوت، یعنی بوت من، بوت ما، بوت حضرت محمد، بوت جدش قصه ابن کلاب، بوت جدش عبد مناف، عبدالمطلب، بابا بزرگشون همه هاشم. الله بوت بزرگ قریشه، بخاطر همین تو قرآن و تو اسلام هر کار میکنه میگه الله، اللهو یزل من یشا و یهدی من یشا، یعنی خود اسم خودشون. الله خدا نیست، خدا در زبان عرب رب العالمین، در زبان ایرانی اهورامزدا، در زبان خارجی ها انگلیسی ها گاد، فرانسوی ها میگن دیو، ایل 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 اسرائیل، میکائیل میخائیل، ایل به زبان عبریش، یعنی او اصلا اسم نداره اونجا. خب اینا رو مشخص شد، روشن شد ای زنم. اینو بدونید، تا موقعی که حزب سادات تازی، الان هم یادتون نره هر کی اومد فوش خارمادر به جمهوری اسلامی داد، اگر نیامد سادات تازی رو، سادات تازی که از همون قبلش که اسلام هنوز شکل نگرفته، تا وقتی که اسلام توسط روم شکل میگیره برای نابودی ایران، برای همینه که میگن حضرت محمد وقتی رفت تو بصرا رئیس کلیسا آمد دید که آدم به